سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. عصر یه روز تابستون تیر ماه، دختر همسایه‌مون مهسا که اون موقع 12 سالش بود داشت از کنار خیابون رد می شد. یه گول فروشی سر خیابونمون بود که یه شاگرد جوون شاگرد اون مغازه بود. اون روز وقتی که مهسا از جلوی مغازش رد می شد، اونو با زور به داخل مغازه کشوند و بعدم به زیر زمین مغازه گل فروشی برد. بعدم به مهسا دست درازی کرد. خانواده مهسا وقتی که دیدن ساعت اومدن دخترشون دیر شده، نگران شدن و به دنبالش تو کوچه و خیابون رفتن تا شاید نشونی ازش پیدا کنن. پدر مهسا وقتی که به سر خیابون میرسه میبینه که خیلی شلوغه و مردم دم در گل فروشی جمع شدن. جلو میره و دلیل جمع شدنشونو میپرسه. وقتی که از اونا میشنوه که شاگرد مغازه گل فروشی یه دختر بچه رو به زور به داخل مغازه برده و بعدم بهش دست درازی کرده، شک میکنه که نکنه اون دختر مهسا باشه. جلو میره و هرچی سعی میکنه که شهاب شاگرد مغازه گل فروشی در مغازه رو باز کنه موفق نمیشه. شهاب از ترس اینکه مردم به داخل مغازه برن در مغازه رو قفل کرده بوده، ولی پدر مهسا که دیگه مطمئن شده بوده که اون دختر باید دختر خودش باشه انقدر فریاد میزنه تا همه مردم و اهل محل جمع میشن. هر کی هرچی دستش بوده بر میداره، یکی با چوب، یکی با میله، خلاصه هر کسی با یه چیزی اومده بوده تا عامل اون جنایت رو ادب کنه. اون مغازه گل فروشی تو یکی از خیابونای پایین شهر بود و مغازه معروفی شده بود، چون فقط همین یک مغازه تو اون خیابون گل فروشی داشت. صاحب مغازه یه مرد 35-6 ساله بود که خودش تو فضای مجازی تبلیغ میکرد و گاهی هم برای تبلیغ به خیابونا و گل فروشی های شهر میرفت. به خاطر همین اون مغازه و مشتریاشو دست شهاب سپرده بود. مهسا که تبلیغات اونا رو داخل اینستا دیده بود پیجشون رو دنبال میکرد و به خاطر علاقه ای که به گل داشت هرچی پول داشت و هرچی دستش میومد جمع میکرد تا چند هفته یک بار بره و چند تا شاخه گل بخره. پدر مهسا میگفت هر موقع مهسا میخواست بره گل بخره منم باهاش میرفتم. دیگه با صاحب اصلی مغازه آشنا شده بودیم. اون روز مهسا به من گفت که پولم جمع شده، میخوام برم گل بخرم. وقتی که از سر کار اومدی صدام کن تا با هم به مغازه گل فروشی بریم. ولی اون روز من خیلی خسته بودم و با اطمینانی که به صاحب مغازه پیدا کرده بودم به دخترم گفتم اشکالی نداره، این بارو خودت برو تا دفعه بعد. ای کاش زبونم لال شده بود و این حرفو به دخترم نزده بودم. البته که من نمیدونستم که این گل فروشی شاگرد جوون داره و گاهی وقتی خودش نیست شاگردش اینجاست. درسته این گل فروشی 1 سالیه که اینجاست، ولی خب هرچی ما اومده بودیم صاحب مغازه بود و این بارم بار اولی بود که مهسا به تنهایی به گل فروشی اومده بود. دخترم پولاشو برداشت و محکم تو دستش گرفت و از خونه بیرون رفت. بعدم اتفاقی که نباید. همینطور که پدر مهسا فریاد میزد و حرف میزد یکی از همسایه های گل فروشی اومد جلو و گفت اینطوری که من شنیدم مهسا میاد و چند تا شاخه گل رو انتخاب میکنه. وقتی که به شهاب میگه که این گل ها رو میخوام، شهاب که از قبل تو فکر این کار شیطانی بوده به مهسا پیشنهاد میده که این گل ها چند روزی هست که مونده و پلاسیده شده. اگر که گل بهتر و تازه تر میخوای بیا داخل مغازه تا گل های تازه تری رو بهت نشون بدم. وقتی که مهسا وارد مغازه میشه شهاب بهش میگه اگه گل های بهتری میخوای باید بری طبقه بالا و اونا رو انتخاب کنی. هر چند تا شاخه میخوای بیار پایین، من همینجا منتظرت میمونم تا گلها رو بیاری و من برات یه دسته گل خوشگل درست کنم.
مهسا طفلی خیلی خوشحال شده بوده. فکر میکرده که قراره یه دسته گل تازه و شیک رو انتخاب کنه. به خاطر همین سریع و با عجله پله ها رو دوتا یکی بالا میره و طبقه بالا میرسه. شهابم که نقشه شوم خودشو کشیده بوده و دام پلید خودشو چیده بوده، سریع ریموت کرکره مغازه رو میزنه و کرکره ها در عرض چند ثانیه پایین میاد. بعدم خودشو به طبقه بالا میرسونه و به مهسا حمله میکنه. طبقه بالای گل فروشی خیلی پرت بود. اصلا از اونجا صدایی به گوش هیچ کس نمیرسید. تن ظریف و نحیف مهسا بین دستای شهاب گیر افتاده بود و تلخترین و زجرآورترین لحظات عمرش رو تجربه میکرد. دخترک طفلی که اومده بود گل بخره و یه شادی دخترونه کنه، اینطور مورد دست درازی شهاب قرار گرفته بود. شهاب بعد از اینکه کار خودشو کرده بود و دیگه یه جورایی میتونست فکر کنه که چه اشتباهی کرده، در مغازه رو باز کرد و بعدم حسابی اون دختر رو ترسون که اگر از این ماجرا چیزی به کسی بگی من میام جون پدر و مادرتو میگیرم. مهسا که طفلی خیلی آزار دیده بود و نمیتونست اصلا راه بره، از اون طرف جرئت نکرد به خونه بره. دور از چشم همه مردم به زمین خرابه‌ای که ته کوچه بود رفت و اونجا نشست. چند ساعتی که گذشت همینطور مردم جلوی گل فروشی جمع شده بودن و پدر مهسا داد و فریاد میکرد. شهابم از در پشت مغازه فرار کرده بود. اهالی محل به پلیس زنگ زدند. وقتی که پلیس اومد جمعیت رو پراکنده کرد تا به موضوع رسیدگی کنه. همینطور که پلیس بررسی میکرد و موضوع رو ثبت میکرد، یک مرتبه با بیسیم پلیس تماس گرفته شد و یکی از همکارای پلیس گزارش مهمی رو به اونا داد. پلیس بدون هیچ حرفی پدر مهسا رو سوار ماشین کرد و برای شناسایی دخترک بیچاره به اون آدرسی که همکارای پلیس داده بودن رفت. وقتی که رسیدن با کمال ناراحتی متوجه شدن که مهسا که حسابی از بازگو کردن اون ماجرا برای پدر و مادرش ترسیده بوده و جایی رو برای رفتن نداشته، تصمیم به بدترین راه ممکن رو میگیره. از پله های پل هوایی که چند تا خیابون با محلشون فاصله داشته بالا میره و بعدم وقتی که پدر مهسا بالا سر دخترک بیچاره میرسه عین دیوونه ها میشه. هیچ حرفی نمیزنه و فقط گوشه خیابون رو میگیره و به محلشون برمیگرده. پدر مهسا تصمیم گرفته بود که کاری رو که پلیس و دادگاه میخواد در عرض مدت طولانی انجام بده رو خودش همون لحظه انجام بده. اون برای کشتن شهاب به گل فروشی برگشت، ولی خب نمیدونست که شهاب از ترسش از در پشتی فرار کرده. فرار کردن و این دست درازی شهاب دهن به دهن چرخیده بود و دیگه تا چند محل قبل و بعد همه مردم خبر داشتن. وقتی که شهاب تو کوچه اطراف در حال فرار بود توسط مردم دستگیر میشه و بعدم مردم که حسابی از کارش خشمگین و ناراحت بودن به قدری کتکی زدن که پلیس نمیتونست اونو از دست مردم نجات بده. خلاصه وقتی که مردم حسابی اونو کتک زدن پلیس اونو سوار ماشین کرد و وقتی که دید شهاب تو حالت نیمه هوشیاریه اونو به بیمارستان برد، ولی دیگه فایده ای نداشت و دیر شده بود. انقدر اهالی محل تو سر و بدنش زده بودن که نتونست جون سالم به در ببره و بعد از چند ساعتی که تو کما بود در آخر جونشو از دست داد. در این میون خیانت اون پسر جوون هم جون خودشو گرفت و هم جون یه دختر نوجوان 12 ساله رو. الان که چند ماهی از اون ماجرا میگذره پدر و مادر مهسا تحت فشار روحی و عصبی قرار گرفتن و تحت نظر روانشناس هستن و در بیمارستان روانی بستری شدن.
دوستان عزیز، این بود سرنوشت تلخ نوجوان 13 ساله ما مهسا. اگر شما به چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.